بردهداری مدرن با عنوان یک اصطلاح انواع مختلف بردگی را در بر میگیرد. تقریباً 50 میلیون فرد در سراسر جهان در دام بردگی افتادند. این یک مشکل است که بالای تمام کشورهای دنیا تاثیر میگذارد، با شمول افغانستان. انواع بردگی که بالای مردم افغانستان تاثیر گذاشته است: کار اجباری، هر کار یا خدماتی که مردم مجبور می شوند برخلاف میل خود انجام دهند. صبح 6:30 بجه میم دکار که آمدم تا 11:30 کار میکنم، 2 ساعت 1.5 ساعت میرم مکتب امتحان خودم میتونم، پس میم خانه مدرسه میرم. از مدرسه که آمدم فهمیدی باز وضو نماز دیگر خفتن شام، باز پس شام میشه باز صبح کار. شوهرم عروسی کرد، یعنی 20 سال شد از عروسیش، 18 سال شد از عروسیش. دیگه زیاد سرما قلتنگی میکرد، زیاد سرما ظلم میکرد. بازی خانم خدا گرفته رفت، کاپیسا اولادای مخورد ریزه بود. باز من میرفتم از یه همسایه یک توتنان میگرفتم، یا از یکی میگرفتم، یا از نانبایی میرفتم به در پی 20 روپیه که پیشم میبود امو را من نداشتم. 9 سال بعد اینه 3 سال شد تنقیص کرد. خب یک تر خوش که آشپزی میکردم به اولادای می آوردم. اولادکایم بسیار وضعیتش خراب بود، بسیار دیگه روز سخت تیر کردیم. خدا هیچ کسی این روز سرش نبیاره. دیگه با ظلم سرما زیاد ظلم میکرد. یک چند وقتی که اول دیگه خانه آورده بودش سرما ظلم میکرد، میزد میکن کتم لغت میزد. یعنی میال کندای سرما نشان بودم که فرق سرما لوچ کنم برش. سرما زیاد ظلم کرده. دیگه با کی بگو یالته تا از این 2 بچه کم برآمد. من تکس کمر شدم، مرا دکترها پرهیز کردن. امی هر جایی که رفتم پایم کمرم شل شد. مرا گفتن دیگه کار من نیست، دیگه کار نکنی همشیره. اگر بگردی کار کنی امی رگای اعصاب زیر فشار است و فلج میشی. دون حساب باز من اعلام کردم این بچه که میره پلاستیک فروشی، و بچه که دیگه میره در مارکت، اردوگکش کراچی میگرفتن، 3 بجه میخیستن. بسیار مشکلات، بسیار سختی یا رسخو میخیستن. چقدر گریه میکردم، چقدر زاری برای اولادایم میکردم. بخیز بچیم بریم گوش نمیمانی، بخیز بچیم بریم، بچیم بخی مارکت برو. باز تایم پیشین شدم خوب بود. باز رفتن تایم پیشین 1 بجه میرفت، صبحکی 3 بجه شو میخیستاندم شد اموری روزش میکردم، زاری میکردم. میفتم بچیم بخی نماز تا بخوان، بخی جان مادر. وزر میکردم، گریه میکردم، ریشانم اچی میفتم پدرتون خیلا کرد، شما غیرت کنی، شما همت کنی. میرفتن ساعت 1.5 ساعت. بچه که ما کدام مارکت وقتی که زنگ آمد تا تلفن همونجا دوستایم از دیگه از خیشاس با بچه توگار شده، ما ایره در شفاخانه آوردیم، شفاخانه علی آباد. باز کراچیش کدام کس همونجا نگاه کرده بود. باز بچه که ما دویده رفتیم بچه به حالت خراب زوف هفتیدگی چیق میزنه، حالا دلم حالا میاد از یادگی خودم محکم میگرفت، چیق میزد حالا دلم. کراچیش چپه کردن اونا میال بچه که برای پروسات پیدا کردن، مشکل پیدا کردن. میگن اگر عملیات نکنی هیچ امکان نداره. شاخص جهانی بردگی GSI 2023 تخمین میزند که در سالهای اخیر حدود 5,05,000 نفر هر روز در بردگی مدرن در افغانستان زندگی میکردند. این 13 نفر در هر 1000 نفر است. کار اجباری، درگیری چند دهه، بی‌ثباتی سیاسی و رکود اقتصادی منجر به رواج گسترده اسارت بدهی و کار اجباری در افغانستان شده است. چند سال قبل کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان دریافت که بیش از 90% کودکان بیش از 35 ساعت در هفته کار می کنند. گزارش سال 2023 نشان می دهد
که در سال گذشته به دلیل بحران اقتصادی بیش از 1/3 کودکان افغان برای حمایت از خانواده خود عمدتاً در بخش‌های مانند کار خانگی، قالین بافی، معدن نمک و خشتمالی مجبور به کار شده‌اند. طبق گزارش‌ها، تمام خانواده‌ها در کوره‌های خشت در سرتاسر شرق افغانستان به کار اجباری گرفته می‌شوند. کار اجباری کودکان و بزرگسالان در تولید و حمل تریاک شایع بوده است. این ممکن است با توجه به فرمان ممنوعیت کشت و غیره تغییر کند. فقدان حداقل دستمزد تنظیم شده نیز ارزش بررسی دارد. World Population Review حداقل دستمزد سالانه افغانستان را $858 که حدود 60,000 افغانی می شود و حداقل دستمزد ساعتی را 28 افغانی ذکر می کند. بردهداری کودکان وقت کودکان برای منافع کسی دیگر بهره برداری می شوند. این می تواند شامل قاچاق کودکان، کودکان سرباز، ازدواج کودکان و بردهداری خانگی کودکان باشد. برای او دادن رفته بود. همسایه ما چون زمیناشون زیاد بود، یک شب نوبت از اونا تیر شده بود. وقتی او گفتن که نه زمینای ما زیاد است، اول بانک در زمینای ما ایرش ایور ما خو گفت شما نوبتتان تیر شده، البان چرا زمینای ما کم زمین هم دارم، حداقل بان نوبت خودم از زمینای خود معاوبتیم. اونا چون زورمند بودن ایور ما نماندن، سر این مسئله دعواشان شده بود با جنگ. ایورم اونا یکشان کتبیل زده بود، بازو زخمی شد تا یک چند روز در شفاخانه مانده بود. بعد از او فوت کردن. ما هر چقدر چون نه پیسه داشتیم، اونا زورمند بودن، اونا هر شب می آمدن یا سر خانه ما حمله میکردن، چون نفرای زورمند یا شاور ما فرار میداد، یا یک جای پود میشد یا خانه یک قوم ما میرفت، خشم ما میرفت. خو یک چند روز آخر بیخی که بتنگ شدیم، تقریبا این مسئله یک ماه طول کشید. باز آخر شاور ما ریش سفیدای منطقه را جمع کرد که بیادر ما خو منکر نیستیم جنگ کردیم، اما اینا خو گناه از اونا بود، چون نه نوبت که شو میداد زمینای ما بود، خو اما ما جنگ کردیم. اینا خونبه های خود میخواین، بین شما فیصله کنین که آیا می حقیقت گناه از ماست گناه از یاست، شما یک فیصله کنین. اما قومی چون ریش سفیده اونا پیسه دار بودن، اونا سون ما رو نگفتن، اما حق ما که به حق دار برسه، چون اونا پیسه دار بودن. ریش سفیده گفتن، ما یک دختره که 2.5 ساله داشتم، ریش سفیده گفتن که نه، یا پیسه خونبه ها بتین یا بد بتین برش. یکی خلاص این نوی دختر تزبط بگیرم ما مجبور شدیم او دختره که ما 2.5 ساله است، ما اگه دختر خدا بر از اونا میدادم، دختر ما 2.5 ساله زیر دست از اونا کلان میشد، یا نان برش میدادن، هر روز لط کوب میکردن. بیخی تشویشی را برده بود. هر چقدر یا پیسه نداشتیم که میرفتیم در دولت عریضه میکردیم که میگفتیم که بیادر ما این مشکل داریم. خب ما منکر نیستیم که دعوا شده یا نفر مرده صحیح است، اما خب گناه از ما نبود. رو خو ایورم زده، شوهر ما نزده. بعد از اینکه ایورم رفت ایران، اونا اما یک جریب زمینی که بودن، اما ریش سفیده اونا هم دمو نفر که کشته شده بود اونا هم برش دادن زمین، اما خانه ما هم در نام از ما کردن که به خاطر خونبه های حقشان میشه میگیرن. باز هم برای شوهرم گفتن که نه پوره نمیکنه، بسنده نمیکنه، شما دیگه پیسه بتین. باز مجبور از اینجا فرار کردیم تا آمدیم. ریش سفیده دوباره هم زنگ میزدن که نه شما باید دختر خدا بتین. ما در کابل آمدیم، دخترم سرخکان کشید و هم فوت کرد. باز دوباره پس رفتیم، اما که دختر ما خود سرخکان کشید، ما دیگه اولاد نداریم که در بها بتون میگنی یا شوهرت میکشیم یا باید پیسه بتیم. ما پیسه داشتیم، فقط همون زمین داشتیم که روزگار ما تیر میشد. ایورم فرار کرد ایران رفت، فقط مجبور شدیم دوباره پس آمدیم کابل. دمی کابل هم شوهرم یک کراچیوانی میکنه، روزی 50 روپیه پیدا میکنه، 100 روپیه پیدا میکنه. هیچ چیز خدای نیست، یا روز کار میشه نمیشه. ایران ماندیم در دربار خدا. قربانه که چه مادر دختر شیرینم گریان نکن، جگرم در میدم. ما مثل تو 10 دختر در این قریه و بد داده شدن. تو باید قبول کنی پدرت بسیار مشهور است، بچه بسیار مشهور. شوهر خدا میگم که برو در دولت حداقل اعتراف کو یا عریضه کو، صحیح است. ما جنگ کردیم، اما گناه از ما نبود، گناه از اونا بود. شوهر مزی میترسه، میگه اونا زورمند است، چون اگه به دولت برم جای ما پیدا میکنن.
یا چیز میکنن یا تو را میبرن. چون خو یک دخترکم بود فوت کرد، حالا هیچ چاره ندارم. اگه میگه مرا بندی کنه باز تو چی کار میکنی؟ به تو کنون میته. هر چقدر شوهر خدا حضور کردم، شوهرم از این میترسه که میگه که من در دولت برم جای ما را پیدا میکنن، تو را میبرن یا یک کار میکنن یا به تو کنان میتن. و من از شوهر خود اجازه گرفتم، گفتم من مجبور هستم، خیلی تو که نمیری به دولت نمیگی. ما قصه خود به مردم میگم که مردم چی میگن. ما همین مشکلات ها داریم، ما یک راه حل برش پیدا کنن. آیا میشه نمیشه؟ ما بخی ایران ماندیم. شوهرم گفت خیلی سیس اگه یک قسم باشه تو میتونی قصه کنی، چون اونا زورمند هستن. ما به دولت هم که اگه بریم اونا جای ما رو پیدا میکنه. ما از ترس از این نمیتونیم به دولت بریم. چند بارها به شوهرم گفتم، شوهرم گفت اگه من برم دولت میخوای آدرس بیادرت میگه، آدرس بیادرت بگو. خو ایران رفتم، من از اون نه خبر دارم آیا مرده زنده، نه پیغامش آمده یا تلفن، هیچ چیز نکرده، هیچ خبر ندارم کد کی رفته کد کی نرفته. 5-6 ماه میشه از اون هیچ خبری نیست، درکی نیست. حال چی کار کنیم؟ بیخی ایران به دربار خدا ماندیم. ما از اونجا فرار کردیم آمدیم در خیرخانه. 5-6 ماه اونجا بودیم. در یک اولیگا یک اتاق داشت اونجا. شوهرم کار میکرد، کراچیوانی میکرد. در اونجا هم پیدا میکردن. هیچ روز ما ندارن یا بیاین چی بتین خونبه ها بتین یا بد بتین برم. شوهرم گفت من خود دخترم مرد فوت کرد، حال چی را برتان بودم؟ زمین ما بود گرفتین، خانه بود گرفتین. از اونجا هم فرار کردیم رفتیم کمپانی. از کمپانی 1-2-3 ماه اونجا هم تیر کردیم. اونجا هم پیدا میکردن. هیچ روز ما نمیتن که هر وقت زنگ میزنن از یک نمبر شماره تلفن شوهرم پیدا میکنه، برش زنگ میزنن که بین خونبه ها را بتین یا بد بتین بر چیزشان. از اونجا هم فرار کردیم. ما آمدیم در کمپانی ایران خدا ماندیم که چی کار کنیم، یا مجبور از این کشور فرار کنیم چون ما پیسه نداریم. اونا زورمند هستن، هیچ کار کردن نمیتونیم. فقط پشتی را گرفتن که یا بد بر ما بتین یا خونبه ها بتین. ما هم زمین داشتیم یا چیز داشتیم یا کم بود یا چیز بود، اونا را هم گرفتن. هیچ چیز خدایی نداریم. چون شوهرم روزانه که کار میکنه 100 روپیه 50 روپیه و 100 روپیه 50 روپیه ما بخوریم یا پیسه خونبه های از جور میشه. هیچ چیز جور نمیشه از پیسه. ایران خدا ماندیم، هیچ جای هیچ کس نداریم که پشت دروازش بریم. چی کار کنیم؟ مجبور هستیم که از این کشور فرار کنیم. استثمار جنسی تجاری اجباری از بزرگسالان. اطلاعات در مورد استثمار جنسی تجاری اجباری در افغانستان محدود است، اما شواهد حکایتی نشان می‌دهد که زنانی که ازدواج اجباری را تجربه کرده‌اند هم در داخل افغانستان و هم در کشورهای همسایه توسط شوهرانشان مورد قاچاق جنسی قرار گرفته‌اند. استثمار جنسی تجاری از کودکان CSEC. برخلاف روند جهانی، پسران در افغانستان با خطرات استثمار جنسی تجاری بیشتر از دختران روبرو هستند. استثمار جنسی تجاری از پسران در بچه‌بازی IEA ظاهراً با این عمل مخالف است و زمان به دست آوردن کنترل استفاده از پسران رقصنده در عروسی‌ها و جشن‌های دیگر ظاهراً متوقف شده است، اما استفاده جنسی همچنان ادامه دارد. واکفری به نقل از منبع تحقیقی میدانی. ازدواج اجباری. در حالی که اطلاعات رسمی در دسترس عموم در شیوع ازدواج اجباری در افغانستان محدود است، شواهد حکایتی نشان می‌دهد که این عمل گسترده است. یک تحلیل زمینه‌ای در سال 2018 از ازدواج کودکان در افغانستان نشان داد که تفاوت کمی بین تعداد ازدواج کودکان در مناطق روستایی، نیمه روستایی و شهری وجود دارد. با این حال، میزان ازدواج کودکان در ولایات مختلف فرق می‌کند. 66% از خانواده‌های پکتیا در مقایسه با 21% در غور. بردهداری بدهی یا قرض. گسترده ترین نوع بردهداری در جهان. افرادی که در فقر گیر افتاده‌اند پول قرض می‌گیرند و مجبور به کار کردن برای پرداخت بدهی می‌شوند. کنترل خود را بر شرایط اشتغال و بدهی از دست می‌دهند. ما دیگه اون وقتای دورای سابق بود بیادر دیگه. سن ما یک 20-25 قدر بودیم. پدرم زمیندار بود، جایی داشت، دیقانکار بود. خدای یک نفر آمد در خانه ما چند ماه، این 1 سال تیر کرد. دیقان بود، اونجا کار خدمت خانه ما رو میکرد، مال ما رو نگاه میکرد. و قسمت سر خورد، پدرم خیست ما رو به او داد. دیگه زمیندار بودن. یا هم دیگه یک وقت بیادر کاکا و بچه های کاکاش پیدا شد، یا در مابین خود جنجال کردن. جنجالی ها زیاد دوامدار شد. چند وقت او دوران بندی ماند، 3-4 سال.
که دیگه دو نفر از یا کشته شد، 3 نفر از او زده شد، 5 نفر شهید که مرده. که در جای کشته شد و شهید نمیشه، که تا 1 نفر سر خانه خود نماره و شهید نمیشه. جهالت بود، در جنگ بود، فعل شیطان رفتن 5 نفر فوت کرد. دیگه ما از اونجا سرور داشتیم آمدیم در کابل. 13 سال است در کابل هستیم. 13 سال هم خوب بود که پدر اولادا زنده بود. خوب بود که روز ما کار میکرد، میرفت خدا خار میکرد، اولادای خدا خار نمیکرد. اولادای خدا سیر نگاه میکرد، یا خوب یا خراب میورد خانه. این از وقت که او رفت خدا ببخشه، این ما دیگه اولاداش هم خار و زهیر است. خدا ما میتیاد چه دستی مردم هستیم. خداوند او دنیایش خوب کنه. بسیار کدام روی خوب میکرد. آدم خدا ترس بود، نماز خوان بود. دختره که دیگه من تیزاب خورد، مینت مردم، گپای مردم در روش آمد. مردم که تو بی پدر هستین، اینطور هستین، مادر دین رقم میره پشت خانه های مردم کار میکنه. گپ مردم در سرش بد خورد، آمد در خانه تیزاب خورد. تا که آمدم سر عدجا این در شفاخانه رسید، رفتم شفاخانه او رو بردم شفاخانه بستر کردم. دیگه در دردش دوا پیدا نکردم، عملیات شد. قرض کردم، قرض مردم هم داده نتانستم. شوهرم هم که قرض مردم دفنش کردم، گور و کفن از او که قرض مردم که پیسه مردم. قرضدار آمد قایم گرفت، بتی یا پیسه ما بتی. از جا فرار کردم، رفتم این دیگه جای، از اونجا 5 ماه 6 ماه ردم پیدا نکردن. آخر دشار دیدن، گفتن بتین پیسه ما، یا پیسه بتی یا دختر تا. الهی بهت گفتم اله، من مجبور هستم، من از آدم قصددار هستم، میفهمی گپ یا نه؟ گفتم بیا نه، گفتم دختر 1 ساله رو ببر، قبول نکرد، گفت دختر 10 ساله تا بته. من مجبور هستم الهش بته، اله بته که بیزده بتانه، اله بته. مجبور شدم، گفتم خیره میتم دختره که من این مورد آمد از ندادم. قرض است اون دختره که من چه رقم دلم شوه که بخیرم به قرض بتم. هر روز پشت خانم ترقص میزنه میگه قرض. اگر بخیرم خدا خودکشی کنم آرام میمرم. اون دختره که خدا خودکشی کرد 17 ساله بود، رفت پشت راهش. اگر خدا ما خودکشی کنم 4 تا اشتک دادشت میمانه، کس نداره که یاره سرپرستی کنه. از زندگی خود بسیار سیر هستم، از زندگی خود بیخی در جان سیر آمدیم. بردهداری قاچاق، مردان، زنان و کودکان افغان برای کمک به آنها در یافتن شغل در خارج از کشور، عمدتاً در کشورهای همسایه، به واسطه ها پرداخت می کنند. برخی از واسطه ها و کارفرمایان افغان ها را مجبور به قاچاق کاری یا جنسی می کنند. بسیاری از افغان ها به کشورهای همسایه پناه برده اند. برخی از زنان و دختران افغانی که در افغانستان و کشورهای همسایه فروخته می شوند، توسط شوهران جدیدشان در قاچاق جنسی و بردگی خانگی مورد استثمار قرار می گیرند. برخی از پدران و مادرهای افغانستانی با اجبار پسران را برای کار به کشورهای همسایه می فرستند تا در یک ازدواج تعیین شده هزینه جهیزیه خود را بپردازند. پسران و مردان افغانستان عمدتاً در کشورهای همسایه و کشورهای منطقه در معرض کار اجباری و اسارت بدهی در کشاورزی و ساخت و ساز هستند. از 15 اگست بسیاری از پناهجویان افغانستان می ترسند که به افغانستان بازگردانده شوند که این باعث می شود کمتر استثمار را به مقامات خارجی گزارش دهند، به ویژه در کشورهای همسایه و آسیای مرکزی. قاچاقبران در یکی از کشورهای همسایه از جمله گروه‌های جنایتکار کودکان افغان را در کار اجباری با عنوان گدا و دستفروش خیابانی و در جنایت‌های اجباری از جمله قاچاق مواد مخدر و قاچاق سوخت و تنباکو استثمار می‌کنند. پلیس یکی از کشورهای همسایه گاه کودکان افغان قربانی قاچاق را قبل از اخراج بازداشت، شکنجه و اخاذی می‌کند. مقامات این کشورها گاه پناهجویان افغان را مورد ضرب و شتم قرار می‌دهند و آنها را به دیگر کشورها باز می‌گردانند، جایی که ممکن است با اخراج به افغانستان مواجه شوند و برخی از خانواده‌ها در این روند از هم جدا می‌شوند. یکی از کشورهای همسایه همچنان با تهدید به دستگیری و اخراج مهاجران افغان
از جمله کودکان 12 ساله را به جنگ اعزام می‌دارند. برخی از قاچاقبران افغان پسران افغان را در آلمان، مجارستان، مقدونیه شمالی و سربستان در معرض بچه‌بازی قرار داده‌اند. افغان‌هایی که پس از تسلط IAEA در اوکراین مستقر شده‌اند، هنگام فرار از درگیری ناشی از تهاجم روسیه با آسیب پذیری‌های بیشتری مواجه هستند. قاچاق انسان، استفاده از خشونت، تهدیدات یا اجبار برای حمل و نقل، استخدام یا پناه دادن افراد با منظور بهره برداری از آنها برای اهداف مانند دستیابی به مقصد همچون فحشا، کار، جرم و جنایت، ازدواج یا برداشت اعضا است. ما دیگه رد مرزی ایران هستیم، از تهران ما را گرفتن، فعلا دیگه افغانستان هستیم. از داخل شهر گرفتن، ما به پشت خرید رفته بودیم، از اونجا گرفتن ما بردن پاسگاه، از پاسگاه 8 روز پاسگاه بودیم، بعد از آوردن ما را اسلام قلعه، از اسلام قلعه بودیم به ایراد، از ایراد آمدیم تا کابل. اکثریت مردم است از ایران رد و مرز میشه، فامیلی رفتن، بسیاری مردم ها فامیلی رفته اونجا مردینش در کار بوده، از سر کار گرفتن، نصف فامیلیش اونجا مانده و مردینش پس آمده در مرز اسلام قلعه در خوابگاه خو کرده، از اینکه پیسه نداشته. مشکلات مردم زیاد است، بی پیسه تا اینجا را آمده، از اینجا پس قرض کرده وام کرده تا به فامیل خود دوباره میرسه. بسیار مشکلات راه هست. بسم الله الرحمن الرحیم. ما رفتم از اینجا اومدیم به خاص از خاطر کار، به غریبی رفتیم. اومدم در کمپانی، از کمپانی نیمروز رفتم، باز نموجه کدوم قاچاقبرا گپ زدم در یک مرز پاکستان و ایران، در کوی مشکل دور ما را برد. ما 6 روز 7 روز در آن ماندم، بالاخره در 7 روز که در 8م روز در سر مرز رسیدم. در سر مرز رسیدم، ما کمین خوردیم. تقریبا نفر ما تعداد نفر در سر مرز که در 4000 5000 رسیده بود. مگر ما 3 دانه پلیس ایرانی امی 4000 نفر مکمل گرفت، بار زد پس افغانستان رای کرد. باز ما آمدم در نیمروز، پیسه کرایه را در پا نداشتم. خب بالاخره در دفتر بین الملل موجه صفنام کارت مار دادم و رخیصیم آمدیم. تا امروز در سر مهروزی کار شده، تا امروز ما اینجا بودم مرد صدر پا نشدیم. ما می صدر با کار کنم دمی که افغانستان ما برم طرف خانه خود، نفقه به اولاد خود پیدا کنم. اینول پس برام اومدیم با ایله خدا دیگه بریم که چی میشه چی نمیشه دیگه، یا مرگ است یا زندگی خود جور کنند. دیگه کاربار نیست دیگه، امروز است، هوا گرم است، کار نیست، پگه برف و باران شو لایگل شو، کار از کجا شو بکنم دیگه. ما مجبور هستم خونم در قفه دستم است، میال حرکت کردیم دیگه، توکل به خدا دیگه. هر جا رفتم دیگه اینجا پرده کردن بسیار مشکل، 12 13 نفر نانخور دارم، باز خودم تک تنها هستم. این 13 نفر هم نانخوری از اون چه رقم پیدا کنم؟ ما مجبور هستم برم مسافری کنم، نفقه خانواده خدا از اولاد خدا جمع کنم بگیرم بیایم. شاخص جهانی بردگی. افغانستان آسیب پذیرترین کشور در برابر بردگی مدرن در آسیا و اقیانوسیه است و دومین کشور از لحاظ پخش بردگی مدرن در منطقه است. نرخ بالای فقر، ناامنی غذایی، آوارگی در 3 سال گذشته افزایش یافته است. ازدواج اجباری و زود هنگام. وقت کسی برخلاف میلش ازدواج کرده و نمیتواند آنجا را ترک کند، اکثر ازدواج‌های کودکان را میتوان بردگی در نظر گرفت. چیزی که برای ما مهم است از پیش جوانان پول گرفتن است. ما چه رقم پول ازشان بکنیم و ما خود ما را پولدار بسازیم و ما شرکای ما را. شریکای ما کسایی هستند که مثلا در خاک ایران از ولایت به ولایت استیپ به استیپ نفرام تو هستن و ما از اینجا که جوانان را حرکت میتیم، مثلا از کابل که حرکتشون میدیم تا نیمروز، از نیمروز وقتی که در خاک ایران داخل میشن اونجا برای از اونا نام مانده میشه. مثلا یک گروه 10 نفری ما نامش میمونیم علی، یک گروه 10 نفری ما میمونیم نامشون حسین، یک گروه 10 نفری ما نامشون میمونیم مشتبه، یک گروه 10 نفری نامشون میمونیم حمید. بین این نامای مختلفی را حرکت میتیم. یا از سر مسک به یک ولایت میرسن، اونجا همکار ما کمو قاچاقبر دیگه که ما هست که میگیره اینا را میبره به دیگه ولایت. نامش مثلا حسن است، گروه 10 نفری کجا میرسه میگه نفرای حسن کی است، بازی گروه 10 نفری دست خود بالا میکنه، اونا تسلیم میشن میبرنشون. یعنی تا با خود تهران اگه ما از افغانستان یک نفر میخوایم که ببریم برسانیم و در بدل
پولی که از پیش از اون میگیریم تقریبا 6 دست یا 7 دست یا تسلیمی دارن. 6-7 نفری کارا میکنیم، به یک نفر نمیشه که یک نفری کارا ما انجام بدیم. موارد وجود داشت که عملاً دیفکتو MPVPV گزارش داد که به مردم کمک کرده است تا استانداردهای تجویز شده توسط برخی احکام را برآورده کند، مانند احکامی که برای محافظت از زنان و کودکان در نظر گرفته شده است. در ولایت ننگرهار دیفکتو MPVPV در مورد مداخله کرد که پدر دخترش را در ازای قرض به فروش می‌رساند. سخنگوی دیفکتو MPVPV گفته است که دیفکتو MPVPV عملاً قرض پدر دختر را پرداخت کرد و از این معامله جلوگیری کرد. در فوریه 2023 در ولایت کندوز دیفکتو MPVPV عملاً از ازدواج اجباری یک دختر 12 ساله با یک مرد 50 ساله جلوگیری کرد. سخنگوی دیفکتو MPVPV علنا با اعلام این که عاملان این پرونده دستگیر شدند و در صورت تکرار مورد پیگرد قانونی قرار خواهند گرفت. با تلاش‌های مکرر نتوانستیم در زمینه نظر مسئولین حکومت را بگیریم.